تیر برقی چوبیم در انتهای روستا، بی فروغم کرده سنگ بچه های روستا. ریشم جا مانده در باغی که صدها سرو داشت، کوش کردم از وطن تنها برای روستا. آمدم خوشخط شود تکلیف شبها، آمدم نور یک فانوس باشم پیش پای روستا. یاد دارم در زمین وقتی مرا میکاشتند، پیکرم را بوسه میزد کت خدای روستا. حال اما خود شنیدم از کلاغی روی سیم، قدر یک ارزن نمی ارزم برای روستا. کاش یک تابوت بودم، کاش آن نجار پیر راهیم میکرد قبرستان به جای روستا. قحطی هیزم اهالی را به فکر انداخته است، بد نگاهم میکند دیزی سرای روستا. من که خواهم سوخت حرفی نیست، اما کت خدا تیر سیمانی نخواهد شد عصای روستا.